از مؤسسه‌های پیشرفت است. سهمشان در تعلیم و تربیت نسل نظررس است. برآمد نشنید و حالا اعضای کمان را برای دسته سیاحان آشنا می‌سازیم. رئیس کمیسیا سیدزاده آتاخان، دیرکتور تئاتر ملیتی موسیقی مسکوی برنامه عطا محمدجان شهر بختر، دارنده افتخارنامه صبر معظم ملت. عثمان بلیولی شاعر، صدر شعبه فیلم هنری ریاستی مؤسسه دولتی تاجیک فیلم در ولایت ختلان با ما هستند. رحمانزاده فضل‌الدین، دیرکتور تئاتر منظره، دیرکتور مکتب صنعت بچه‌واد شهر بختر، علاشی فرهنگ جمهوری ترکستان و همزمان معلم عزیز نماینده شعبه معارف شهر بختر عبدالجبار و گلناره ما را در این محفل زیبا همراه اعضای کمان همراهی می‌سازند. محفل زیبای ظریفان از 5 شرط عبارت است. شرط اول این سالنامه است، از 5 تا 7 دقیقه معین شده است. شرط دوم صنعت حجوی است. شرط سوم این تقلید است و شرط چهارم باشد این رقص گروهی است. در جای زیاد از 8 نفر پیشنهاد شده است و شرط آخری محفل ظریفان این پیشنهاد فرهنگ لباس پوشی است. بین با کمال احترام با خیلی قطعه‌های زیبا دسته سیاحان را روی صحنه می‌خوانیم. دوستان عزتمند، هواداران محفل زیبای ظریفان، اینک وقتی آن رسیده است که رو به شرط های محفل زیبای ظریفان بریم و یک با یک بخشی که امروز معین شده است روی صحنه میخوانیم. حالا برای اجرای شرط اولی محفل زیبای ظریفان
که عنوان گرفته است سلامنامه. پیش از آنه که برای اجرای سلامنامه دست روی صحنه بخوانیم، بسیار خواهش کردم که یک چند مکافات آماده کرده بودند با یک آهنگ زیبا استقبال نگیریم با قرضک های زیبا. مرحمت دستتون. قرصک‌های زیبا انشالله که رئیس کمیسیون را جمع پوشانی کردن یک چیز میشه برای احترام سربلند باشن. برای شرط اولی محفل زیبای ظریفان که سلامنامه عنوان گرفته است، دسته سیاحان را با هفت‌گوی زیبای استقبال می‌گیریم. برادران و خواهران دو وطن، شما را خانه، زمینتان، بارتان، مکتبتان و پیشاوردان و رفیقانتان انتظار است. تاجیکستان و خاک اجدادی شما را انتظار است. بدانید سرزمین آبان برای شما شیرخوردار است. و یاد خاک وطن از خط سلیمان خوشتر است.
دوستان عزتمند واقعا همه ما شما شاهد اجرای سلامنامه دسته سیاهان بودیم. این لحظه به خاطر فراغت و بازم زیبایی صحنه بخش خرید کنکورسی را از دسته سیاهان روی صحنه می‌خوانیم. گوییم که شاهنشاهی دورانی تو میارزی برای تاجیکان پیغامی یزدانی تو میارزی برایشان خلق تاجیکان سی دستی اجنبی ما رها کردی وطن را از پریشانی تو میارزی بشیر مادرت خوردی قسم صلح آرام خرید جان هر یک تاجیکستانی تو میارزی سپاس و عرض و تردیدی بگویند خلق بشی تو چی جایی گر کی بهر درد درمانی تو میارزی پیشوای ملت پیشوای ملت پیشوای ملت با هر جای سفر کردی فضای تیره شد روشن خدا داده چون خورشید درخشانی تو میارزی اساسی صلح و استقلال و وحدت را تو بنهادی زیری پیشوا بر جان ما جانی تو میارزی دعای مادرت پیش از بیداش مستجاب آمد بلندی پالی و اسود هرمانی تو میارزی بلندی پالی و اسود هرمانی تو میارزی اگر گوییم که شاهنشاهی دورانی تو میارزی برای تاجیکان پیغامی یزدانی تو میارزی برایشان خلق تاجیکان سی دستی اجنبی ما رها کردی وطن را از پریشانی تو میارزی بشیر مادرت خوردی قسم صلح آرام خرید جان هر یک تاجیکستانی تو میارزی سپاس و عرض و تردیدی بگویند خلق بشی تو چی جایی گر کی بهر درد درمانی تو میارزی پیشوای ملت پیشوای ملت پیشوای ملت دوستان عزتمند هواداران محفل زیبای ظریفان بازم به دسته سیاهان کامگاری موفقیت بند را خوانستیم و واقعا این لحظه و این ساعت همه ما و شما شاهد اجرای سلامنامه دسته سیاهان بودیم و اکنون اعضای اکمام برای اجرای سلامنامه واگذاری می‌سازند. مرحبا. 4 4 4 5